بعضی عددها فقط یه عدد نیستن. شبیه یک کد تکرار شوندن که بی دلیل وارد زندگی ما نمیشن. 777 از اون نشونه هاست. عددی که وقتی ظاهر میشه انگار نظم پنهانی پشت اتفاقات روزمره برای لحظه‌ای خودشو لو میده. ممکنه روی ساعت یه پلاک جایی کاملا غیر منتظره ببینیش، اما چیزی در موردش عادی به نظر نمیرسه. این عدد برای همه تکرار نمیشه. فقط برای کسایی دیده میشه که وارد مرحله خاص از مسیرشون شدن. امروز قراره پرده رو کنار بزنیم و ببینیم که چرا 777 رو یه پیام سطح بالا میدونن، نه یه تصادف ساده. به کانال آلفای درون خوش اومدی. دنیای اعداد خیلی عجیبتر از اون چیزیه که فکرشو میکنیم. انگار یه زبان مخفی بین ما و کائناته که فقط وقتی چشممون رو باز کنیم میتونیم بفهمیمش. عدد 777 یکی از اون کدهای مرموز و قدرتمنده که وقتی توی مسیر زندگی سر و کلش پیدا میشه یعنی یه خبرایی تو راهه. این عدد اصلاً تصادفی نیست و نشونه ای از یک هماهنگی عمیق بین روح تو و فرکانس‌های بالای هستی به حساب میاد. انگار دریچه‌ای روبروت باز شده که تو رو به سمت درک حقایق پنهان و بیداری واقعی هدایت میکنه. راز این عدد سه‌قلو در واقع توی تکرار عدد 7 که خودش به تنهایی نماد کمال و معنویت توی فرهنگ‌های باستانی و ادیان بزرگ بوده. حالا تصور کن این قدرت 3 برابر بشه. یعنی یه انفجار از انرژی روحانی که میخواد سد راه افکار منفی تو بشه و ذهنت رو بشوره. 777 یعنی تو داری از مرحله مادی گرایی عبور میکنی و وارد لایه‌های عمیق‌تری از وجودت میشی که قبلاً جرأت دیدنشون رو نداشتی. این عدد مثل یک کلید طلایی میمونه که قفل درهای بسته آگاهی رو یکی یکی برای تو باز میکنه و نور تو بیشتر میکنه. خیلی‌ها فکر میکنن این فقط یه عدد شانسیه، اما حقیقت اینه که 777 نشونه تایید مستقیم از طرف کائنات برای تصمیمات قلبی و درونی توه. وقتی مدام باهاش روبرو میشی یعنی داری با ریتم هستی هم نوا میشی و چاکراهای بدنت دارن به یه تعادل جدید و بی سابقه نزدیک میشن. این عدد بهت میگه که تلاش‌های پنهانیت برای رشد شخصی دیده شده و حالا وقتش رسیده که میوه‌های آگاهی رو از درخت زندگی بچینی. در واقع 777 یه پیام تبریک از طرف هوش کیهانیه که بهت میگه بابت بیداریت لیاقت پاداش‌های بزرگ رو پیدا کردی. بیداری آگاهی یعنی بفهمی که هر اتفاقی توی زندگیت یه درس پنهان داره و هیچ برگی بدون دلیل از درخت نمیفته. عدد 777 توی این مسیر مثل یه فانوس دریایی عمل میکنه که توی تاریکی‌های شک و تردید راه رو بهت نشون میده. وقتی این کد رو میبینی یعنی شهودت داره قوی‌تر میشه و باید به اون صدای آروم و لرزان توی قلبت بیشتر از همیشه اعتماد کنی. کائنات میخواد بهت بگه که تو دیگه تنها نیستی و نیروهای غیبی دارن ازت حمایت میکنن تا به حقیقت برسی. ارتباط 777 با بیداری آگاهی توی اینه که تو رو وادار میکنه به درون خودت سفر کنی و اونجا دنبال گنج بگردی. این عدد یعنی زمان اون رسیده که الگوهای قدیمی ذهنی رو بشکنی و با نگاهی تازه به دنیای اطرافت و آدم‌ها نگاه کنی. بیداری یه شبه اتفاق نمیفته، اما دیدن این عدد نشون میده که تو توی مدار درستی قرار گرفتی و سرعت رشدت زیاد شده. هر بار که 777 رو میبینی یه قدم از ایگو یا همون من دروغین دور میشی و به من برتر و الهی خودت نزدیکتر میشی. اگه تو هم تا حالا 777 رو توی زندگیت دیدی، همین الان تو کامنت ها بنویس من دیدمش تا ببینیم چند نفر از ما توی یه مدار مشترک آگاهی قرار گرفتیم. و اگه به این نوع محتوا علاقه داری حتما ویدیو رو لایک کن تا انرژی این آگاهی بیشتر پخش بشه. عدد 777
توی چارت‌های عددی نماد خرد و دانش ازلیه که از ابعاد بالاتر به زمین مخابره میشه تا آدم‌ها رو بیدار کنه. این عدد بهت میگه که دانش کتابی کافی نیست و حالا وقتش رسیده که اون خرد رو توی تک تک سلول‌های بدن تجربه کنی. بیداری یعنی حس کردن حضور خدا یا همون نیروی برتر توی لحظه لحظه زندگی. حتی وقتی داری یه کار خیلی ساده انجام میدی. 777 بهت یادآوری میکنه که تو یه موجود معنوی هستی که الان داری یه تجربه انسانی رو توی این کره خاکی از سر میگذرونی. وقتی فرکانس وجودی تو بالا میره، به طور طبیعی با اعدادی مثل 777 هم فرکانس میشی و اینجاست که معجزات کوچیک و بزرگ شروع میشن. این عدد مثل یه پل بین دنیای فیزیکی و دنیای ماورا عمل میکنه و بهت اجازه میده پیام‌های غیبی رو دریافت کنی. بیداری آگاهی یعنی متوجه بشی که تو با کل هستی یکی هستی و هیچ جدایی بین تو و خالق وجود نداره. 777 اینجاست تا این وحدت رو به یادت بیاره و از حس تنهایی و پوچی که گاهی سراغت میاد نجاتت بده و رهات کنه. توی متون قدیمی عدد 777 رو نماد پیروزی روح بر ماده میدونستن و معتقد بودن کسی که این عدد رو درک کنه به روشنبینی میرسه. بیداری آگاهی یعنی پرده‌ها کنار بره و تو بتونی حقیقت رو از پس توهمات زندگی مادی به وضوح ببینی و لمس کنی. این عدد بهت میگه که دیگه نیازی نیست برای پیدا کردن جواب سوالاتت به بیرون نگاه کنی، چون همه چیز توی وجودته. 777 مثل یه آینه عمل میکنه که بازتاب روح بزرگ و بی پایان تو رو نشون میده تا به خودت افتخار کنی. شاید برات سوال باشه که چرا دقیقاً 3 تا 7 کنار هم میان. راز این تثلیث توی هماهنگی ذهن، بدن و روحه. 777 یعنی این 3 بخش از وجود تو به یه تعادل جادویی رسیدن و حالا آماده ای که به لول‌های بالاتر آگاهی صعود کنی. بیداری آگاهی وقتی رخ میده که این 3 ضلع با هم هماهنگ بشن و تو رو به سمت هدف اصلی خلقتت ببرن. این عدد یه جور مهر تایید بر این هماهنگی و نشون میده که تو دیگه با خودت در جنگ و ستیز نیستی. عدد 777 بهت میگه که معجزه نزدیکه، اما نه اون معجزه‌ای که توی فیلم‌ها میبینی، بلکه معجزه تغییر نگاه و بیداری قلبت. وقتی آگاهی بیدار میشه، تو دیگه از قضاوت‌ها و ترس‌های بقیه نمیترسی و با آرامش عمیقی مسیر شخصی خودتو ادامه میدی. این عدد بهت شجاعت میده که ماسکا رو از صورتت برداری و خود واقعی و ارزشمندت رو به دنیا نشون بدی. 777 زمزمه میکنه که تو به اندازه کافی خوب هستی و تمام قدرت‌های کائنات توی دستای تو قرار گرفته و منتظرته. توی مسیر بیداری گاهی آدم احساس خستگی میکنه، اما 777 مثل یه نوشیدنی انرژی بخش روحی دوباره تو رو سر پا نگه میداره. این عدد بهت میگه که هر سختی که کشیدی بخشی از پروسه صیقل دادن روح تو بوده تا مثل الماس بدرخشی. بیداری آگاهی یعنی فهمیدن این نکته که رنج‌ها در واقع ابزاری برای رشد و بزرگتر شدن ظرفیت وجودی ما بودن. 777 نشونه اینه که دوره رنج‌های بیهوده تمام شد و حالا نوبت به درخشش و زندگی در نور و آگاهی رسیده. جادوی این عدد توی اینه که بهت یادآوری میکنه تو یه خلقت کننده قدرتمندی و میتونی واقعیت زندگی خودت رو با فکرهات بسازی. بیداری آگاهی یعنی به دست گرفتن فرمان زندگی و نذاشتن اینکه باد حوادث تو رو به هر طرفی که دلش خواست ببره. این عدد بهت میگه که با تمرکز روی زیبایی ها و شکرگزاری میتونی فرکانس 777 رو توی زندگیت تثبیت کنی. وقتی بیدار میشی میفهمی که هر فکری یه بذر و تو باغبان این باغ هستی، پس باید دانه‌های آگاهی رو بکاری. ارتباط تنگاتنگی بین 777 و شهود یا همون حس ششم وجود داره که توی بیداری آگاهی
نقش خیلی کلیدی و مهمی رو ایفا میکنه. این عدد بهت میگه که کانال‌های ارتباطی تو با منبع اصلی باز شده و باید به الهاماتی که بهت میشه توجه کنی. بیداری یعنی شنیدن نجوای کائنات از لابلای صداهای بلند دنیا و عمل کردن به اون چیزی که قلبت میگه. 777 یه نشونه است که بهت بگه رویاهات فقط رویا نیستن، بلکه نقشه های راهی هن که دارن تو رو هدایت میکنن. وقتی راز این عدد رو درک کنی، دیگه از هیچ تغییری نمیترسی و با آغوش باز به استقبال تجربه های جدید و ناشناخته های زندگی میری. بیداری آگاهی بهت این قدرت رو میده که توی اوج طوفان ها هم آرامش داشته باشی، چون میدونی ریشت جای قرصیه. این عدد مثل یه لنگر میمونه که تو رو به اقیانوس بیکران آگاهی وصل میکنه و اجازه نمیده توی موجهای سطحی غرق بشی. این عدد یعنی تو به بلوغ روحی رسیدی و حالا وقتش شده که راهنمای بقیه برای پیدا کردن نور و آگاهی باشی. در نهایت عدد 777 یه دعوتنامه رسمی از طرف جهان برای یه رقص باشکوه در پهنه آگاهی و عشق الهیه. بیداری یعنی همین که بفهمی زندگی یه بازی و تو اومدی تا بهترین بازی خودت رو توی این صحنه به نمایش بذاری. این عدد بهت اطمینان میده که پایان این مسیر بیداری چیزی جز نور، صلح و یکی شدن با کل وجودت نیست. پس هر وقت چشمت به 777 افتاد، لبخند بزن. نفس عمیق بکش و بگو من آمادم برای دیدن حقیقت‌های بزرگتر هستی. اگه حس می‌کنی این پیام دقیقاً برای تو بوده، این ویدیو رو برای کسی بفرست که این روزها دنبال یه نشونه می‌گرده. و حتما کانال رو سابسکرایب کن تا در مسیر بیداری قدم به قدم کنار هم جلو بریم. این تازه شروع کشف رمزهای بزرگتره.